أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نصر العزیز پس از تلاوت شهادتین و استعاذه و بسم الله و سوره فاتحه فرمودند. از چند خطبه گذشته ذکر اقدامات علیه مرتدان شورشی جاری است. در این سلسله نبردهایی که حضرت مهاجر و حضرت اکرمه در کنده و حضرموت انجام دادند، درباره آن در تاریخ نقل شده است که حضرت مهاجر پس از اینکه پاهای دولت خیش را در صنعا محکم نمود، شرح تمام فعالیت‌های خود را با حضرت ابوبکر از طریق نامه در میان گذاشت و منتظر دستور آن حضرت شد. همان زمان معاذ بن جبل و حاکمان دیگر یمن که از زمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنجا بودند به حضرت ابوبکر نامه نوشتند و اجازه خواستند که به مدینه بازگردند. حضرت ابوبکر در پاسخ به معاذ بن جبل اختیار داد که در یمن بماند یا به مدینه بازگردد، اما قبل از آن باید کسی را در جای خود منصوب نماید. پس از داشتن این اختیار تمام مردم به مدینه بازگشتند و به حضرت مهاجر دستور داده شد که به اکرمه ملحق شود و هر دو با هم به حضرموت بروند و به زیاد بن لبید کمک کنند. آن حضرت مقام زیاد بن لبید را برقرار نگه داشت و در ادامه دستور دادند کسانی که به همراهتان در مکه و یمن جهاد می کردند به آنها اجازه بازگشت بدهید، مگر اینکه آنها به میل خودشان بخواهند در جهاد شرکت بکنند، اما خودتان اجازه بازگشت ندارید. حضرت اکرمه نامه حضرت ابوبکر را دریافت کرد. در آن به دستور داده شده بود که به مهاجر بن امیه ملک شو که از صنعا دارد می آید و هر دو با هم به مصاف قبیله کنده بروید. پس از دریافت این نامه اکرمه از مهر در آمد و در ابیان اتراک نمود و منتظر مهاجر بن امیه شد. ابیان هم نام دهکده‌ای از یمن است. راجع به اقدامات علیه مرتدان قبیله کنده در تاریخ طبری نوشته شده است که به هنگام گرویدن مردم کنده به حضرت موت به اسلام، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم درباره جمع آوری زکات از آنها این دستور دادند که زکات برخی از مردم حضرموت در کنده جمع شود و زکات بعضی از اهالی کنده در حضرموت گردآوری شود تا زکاتشان به همدیگرشان انفاق شود. همینطور زکات بعضی از اهالی حضرموت در سکون جمع شود و زکات بعضی از اهالی سکون در حضرموت جمع شود. آنگاه بعضی از مردم کنده در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عرض کردند یا رسول الله، ما شتر نداریم،
چنانچه صلاح بدانید اینان روی مرکب خویش اموال زکات را به ما برسانند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به آنها فرمودند اگر برایتان مقدور باشد این کار را برایشان انجام بدهید. آنها پاسخ دادند که باشد. اگر دیدیم اینان مرکب خود ندارند برایشان میفرستیم. پس از وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم وقتی زمان جمع آوری زکات فرا رسید، زیاد مردم را نزد خود احضار کرد. آنان آمدند. آنگاه بنو ولیه یعنی اهالی کنده گفتند چنان که به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قول داده بودید اموال زکات را به ما برسانید. زیاد در پاسخ گفت شما جانوران باربرداری دارید، پس جانوران خود را بیاورید و اموال زکات را ببرید. و از این سرباز زد که برایشان اموال زکات را به آنجا برساند. کندی ها بر تقاضای خود پافشاری کردند و به خانه های خود بازگشتند و رفتارشان شک برانگیز بود چون در راستای دادن زکات مردد شدند. زیاد علیه آنها هیچ اقدامی نکرد چون منتظر شد که حضرت مهاجر بیایید. حضرت ابوبکر به مهاجر و حضرت اکرمه از طریق نامه دستور داده بود که به حضرموت رفته و به زیاد کمک کنند و مقامش را از وی نگیرند. همچنین فرمودند مردمانی از مکه تا یمن که به همراهتان جهاد کردند به آنها اجازه بدهید که اگر بخواهند برگردند، ولی چنانچه مایل باشند می توانند جهاد را در کنارتان ادامه بدهند و عبید بن سعد را به کمک زیاد بفرستید. حضرت مهاجر به این دستور عمل کرد و از صنعا راهی حضرموت شد و اکرمه هم از ابین به قصد حضرموت روانه شد و در محل معارب به همدیگر ملحق شدند. هر دو صحرای سهید را عبور کرده و به حضرموت رسیدند. زمانی که کندی ها از زیاد ناراحت شده و بازگشتند، حضرت زیاد مسئولیت گردآوری اموال زکات از بنو عمرو را به عهده خود گرفت. یکی از جوانان کندی به اشتباه شتر برادر خود را به عنوان زکات تقدیم کرد. حضرت زیاد روی آن نشانه بیت المال زد که دیگر آن متعلق به بیت المال است، ولی وقتی آن جوان درخواست کرد که این شتر با شتری دیگر جایگزین شود، حضرت زیاد فکر کرد که شاید بهانه می آورد، لذا با درخواستش موافقت نکرد. آنگاه او مردم ابیله و ابو سمید را به کمک طلبید. ابو سمید وقتی از حضرت زیاد تقاضای شتر را کرد، حضرت شتر به تصمیم خود پافشاری کرد. ابو سمید به سبب آن خشمگین شد و به زور تناب آن شتر را باز کرد. آنگاه حضرت زیاد ابو سمید و یارانش را به بند کشید و شتر را دوباره به تصرف خود در آورد. مردم کنده یکدیگر را به کمک و یاری طلبیدند. بنو معاویه به کمک ابو سمید آمد. بنو معاویه و بنو حارث بن معاویه و بنو عمرو بن معاویه شاخه های قبیله کنده اند. آنان از حضرت زیاد تقاضای آزادی کردند، اما حضرت زیاد گفت تا زمانی که پراکنده نشوید اینها را آزاد نمی کنیم. آنان از اطاعت سرباز زدند. آنگاه حضرت زیاد به آنها حمله نمود و بسیاری از افرادشان را کشت و برخی از آنها فرار کردند. حضرت زیاد پس از بازگشت این اسیرانشان را آزاد نمود، اما آنها پس از بازگشت برای جنگ شروع به آمادگی کردند و بنو عمرو بن حارث و اشعث بن قیس و سمت بن اسود سنگر گرفتند و زکات دادند، سرباز زدند و راه ارتداد پیشه کردند. آنگاه حضرت زیاد لشکر کشی کرد و به بنو عمرو حمله نمود. در نتیجه بسیاری از مردمشان کشته شدند و کسانی که قادر به
فرار کردن و تعداد زیادی از آنها را به اسارت برده و به سوی مدینه فرستاد. اما در میان راه مردم اشعث و بنو حارث به مسلمانان حمله نموده و اسیران را آزاد ساختند. پس از این رخداد بسیاری از قبایل آن اطراف هم به آنها ملحق شدند و ارتداد را اعلام کردند. حضرت زیاد برای کمک به حضرت مهاجر نامه نوشت. حضرت مهاجر حضرت اکرمه را نایب خود قرار داده و با همراهان خود به کنده حمله کرده. مردم کنده از آنجا فرار کرده و به قلعه به نام نویر پناه گرفتند. این هم قلعه در یمن نزدیک حضرموت بود. این قلعه 3 راه داشت. روی یک راه حضرت زیاد اردو زد و روی راه دیگر حضرت مهاجر سنگر گرفت و راه سوم همچنان در اختیار کنده ها بود تا اینکه حضرت اکرمه رسید و وی آن راه را در اختیار گرفت. لشکر حضرت زیاد و حضرت مهاجر مشتمل بر 5000 سرباز بود که در بینشان مهاجران و انصار و مردم قبایل دیگر بودند. زمانی که مردم قلعه نویر را دیدند و به مسلمانان به طور پیوسته کمک میرسد بسیار وحشت زده شدند و سردارشان اشعث نزد حضرت اکرمه آمده و تقاضای پناه کرد. حضرت اکرمه اشعث را نزد مهاجر آورد. اشعث برای خود و 9 نفر دیگر به این شرط پناه گرفت و در واضع قلعه را برای مسلمانان باز کند. حضرت مهاجر این شرطش را پذیرفت. زمانی که اشعث اسامی 9 نفر را نوشت از روی عجله و وحشت فراموش کرد که اسم خود را در آن پیمان نامه بنویسد. پس وی آن پیمان را نزد حضرت مهاجر برد و وی روی آن مهر تایید زد. سپس وی به قلعه بازگشت و دروازه قلعه را گشود. مسلمانان وارد آن شدند. در چای جنگ 700 کنده کشته شدند. یعنی مردم قلعه مقاومت کردند و در مقابل جنگیدند. به هر حال از آنها این تعداد کشته شدند و 1000 زنشان به اسارت برده شدند. پس از آن حضرت مهاجر امان نامه را طلبید و تمام آن کسانی را که اسامیشان در آن نوشته شده بود بخشید. اما چون نام اشعث در آن قید نشده بود لذا حضرت مهاجر قصد نمود که وی را بکشد. اما به درخواست حضرت اکرمه وی و اسیران دیگر را در خدمت حضرت ابوبکر فرستاد تا حضرت ابوبکر درباره اشعث تصمیم گیری کند. زمانی که خبر پیروزی مسلمانان و این اسیران در خدمت حضرت ابوبکر رسید، آن حضرت اشعث را کش و فرمود تو از بنو ولیه فریب خورده و تو نمیتوانی آنها را فریب بدهید و آنها هم میدانند که تو این کار نیستی. آنان هم خودشان هلاک شدند و هم تو را هلاک نمودند. آیا نمی ترسی که بخشی از نفرین حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قرار گرفته؟ در حقیقت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم 4 سردار قبیله کنده را نفرین کرده بودند و به همراه اشعث اسلام آورده بودند و سپس به ارتداد گراییدند. حضرت ابوبکر از او پرسید به نظرت با تو چه کار میکنم؟ اشعث گفت نمیدانم شما چه نظر دارید؟ حضرت ابوبکر گفت به نظرم تو باید کشته شوی. و گفت من آنم که باعث عفو 10 نفر از ملت خود شد. از قتل من چطور میتواند جایز باشد؟ آن حضرت پرسید آیا مسلمانان این پیمان را با تو بسته بودند؟ و گفت بله. آن حضرت پرسید آیا آنها بر آن مهر هم زده بودند؟ گفت بله. پس که آن نوشته صلح واجب گشت. قبل از این وی فقط از مصالحت حرف میزد، اما وقتی ترسید که کشته می شود بلا فاصله عرض کرد اگر از من انتظار خیری دارید لطفاً این اسیران را
را آزاد کنید و گناهان مرا ببخشید و اجازه دهید که اسلام بیاورم و با من همان گونه رفتار کنید که با افرادی همچون من می شود. همسرم را به من بازگردانید. نقل شده است که قبل از این رخداد باری اشعث در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد و پیام از ازدواج برای خواهر حضرت ابوبکر ام فروه دختر ابو قحافه فرستاد. حضرت ابو قحافه دختر خود را به عقد او در آورد، ولی جشن ازدواج را تا آمد دوبارش موکول نمود. مؤلف هم فروه را دختر حضرت ابوبکر هم نوشته است. به هر حال پس از وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اشعث مرتد و شورشی شد، لذا گمان کرد که همسرش به او داده نخواهد شد. باری اشعث به حضرت ابوبکر عرض کرد: شما مرا برای دین خدا از بهترین مردم خواهید یافت. آنگاه حضرت ابوبکر از جانش گذشت و گرویدنش به اسلام را پذیرفت و همسرش به او سپرد و همچنین دستور داد که برو و باید دربارت اخبار خوبی به من برسد. این گونه حضرت ابوبکر تمام اسیران را هم آزاد کرد و همگی به مناطق خود بازگشتند. به روایتی اشعث به سبب خیانت با ملت خود جرأت نکرد که به قبیله خود باز گردد و پس از آزادی به همراه ام فروه در مدینه سکنی گزید. در دوران خلافت حضرت عمر وقتی جنگ‌های عراق و شام پیش آمد، وی نیز به همراه لشکرهای اسلامی به جنگ با ایرانی‌ها و رومی‌ها رفت و کارهای چشمگیری انجام داد و بدین طریق آبرویی از دست رفته خود را برگرداند. خلاصه مادامی که به طور کامل صلح و امنیت حاکم نشد و دولت اسلامی به پایه‌های محکم استوار نشد، حضرت مهاجر و حضرت اکرمه و حضرت موت و کنده ساکن ماندند. این آخرین جنگ با شورشیان مرتد بود. پس از آن این شورش به طور کامل و تمام عرب برچیده شد و تمام قبایل زیر یوغ دولت اسلامی قرار گرفتند. حضرت مهاجر برای برقراری صلح و امنیت و برچیدن عوامل شورش و سرکشی همان سختگیری را پیشه کرد که در یمن اتخاذ کرده بود. حضرت ابوبکر به حضرت مهاجر دستور داد که از یمن و حضرموت یکی را انتخاب کند. وی یمن را انتخاب کرد. پس اینطور بر یمن دو امیر منصوب شدند. حضرت ابوبکر به حاکمانی که علیه شورشیان مرتد عملیات می‌کردند نوشت: اما بعد نیستم پسندیده تر آن است که شما در حکومت فقط آن کسانی را به کار گیرید که دامنشان از لکه ارتداد و شورش پاک است. اگرچه آنان به اسلام بازگشتند ولی دیگر برای کارهای دولتی شایسته نیستند. پس مواظب باشید که هیچ کسی از اینها در حکومتداری به کار گرفته نشود. در ادامه نوشت: همگی به این دستور عمل کنید و سربازان کسانی که بخواهند بازگردند به انان اجازه بازگشت بدهید و در جهاد علیه دشمن از هیچ مرتد شورشی کمک نگیرید. اغلب مؤلفان و علی خصوص سیره نویسان عصر حاضر معمولاً با ذکر این جنگ های حضرت ابوبکر می نویسند که گوی این جهاد علیه آن کسانی بود که ادعای نبوت دروغین کرده بودند و صحابه آنها را به زور شمشیر قلعه کم کردند. زیرا همین مجازات علیه
زیرا همین مجازات شرعیشان بود. اما کسی که تاریخ و سیرت را مطالعه می کند هرگز نمیتواند این مقوله را تایید کند، چنان که از روی قرآن شریف و رفتار مبارک حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و احادیث مبارک قبلا بیان کردیم که نه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم تنها بر مبنای ادعای نبوت کسی علیه او شمشیر به دست گرفتن و نه حضرت ابوبکر این کار را کرده. این جنگ های دوران حضرت ابوبکر در حقیقت برای این بود که اینان مدعیان نبوت دروغین شورش کرده بودند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه با توضیح این که صحابه چرا با مدعیان نبوت جنگیدن می‌فرمایند، این نوشتن مولانا مودودی که صحابه علیه هر آن کسی جنگیدن که پس از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم ادعا نبوت کرد کاملا برعکس اقوال صحابه است. مولانا مودودی باید به خاطر داشته باشد که آنان که پس از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم ادعای نبوت کردند و صحابه با آنها جنگیدند همگی کسانی بودند که علیه دولت اسلامی شورش کرده بودند و علیه دولت اسلامی اعلام جنگ نموده بودند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند مولا مودودی ادعای مطالعه ادبیات اسلامی را دارد، ای کاش که قبلا از ابراز نظر بابت این موضوع تاریخ اسلامی را خوانده بود تا متوجه میشد که مسیلمه کذاب، اسود انسی، سجاب بنت حارس و طلیحه بن خیلد اسدی همیشان کسانی بودند که از اتباع احکام دولت مدینه سرپیچی کرده بودند و در مناطق خود دولت‌های مستقل را برقرار کرده بودند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نوشتند که اگر مولا مودودی تاریخ ابن خلدون را به دقت خوانده بود بر او آشکار میگشت که نظر و دیدگاهش اشتباه است. و در تاریخ خلدون نوشته است که اخبار ارتداد تمام خاص و عام عرب جز قبایل قریش و ثقیف به مدینه رسیدند و امر مسیلمه کذاب را گرفت و قبایل طی و اسد مطابقت طلیح بن خیلد را قبول کردند و غطفان راه ارتداد را اختیار کردند و هوازن هم پرداختن زکات را متوقف کرد و امرای بنی سلیم نیز از دین اسلام برگشتند. علاوه بر این فرمانروایان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از یمن، یمامه، بنی اسد و تمام مناطق دیگر رو به مدینه آوردند و گفتند که همه بزرگ و کوچک عرب متمرد شده‌اند و اطاعت نمی کنند و حضرت ابوبکر منتظر لشکر اسامه بود تا آن برگردد و با اینها بجنگد. اما قبایل عبس و زبیان عجله کردند و نزد مدینه در مقام ابرک چادر زدند و تعداد افراد دیگر در مقام ذوالقصه خیمه زدند. بنی اسد با آنها پیمان بسته بودند و چند افراد دیگر از بنی کنانه هم دستشان شده بودند. همیشان در خدمت حضرت ابوبکر هیئت فرستادند و تقاضا داشتند که آماده ایم که در مورد نماز دستورهای شما را بپذیریم، اما میل نداریم که زکات را بپردازیم. ولی حضرت ابوبکر این شرطشان را نپذیرفت و حضرت مسلم موعود می نویسند از این مرجع هویداست کسانی که حضرت ابوبکر به آنها جنگیده بودند از دولت بغاوت کرده بودند. آنها از پرداختن باج دست کشیده بودند و بر مدینه تاخته بودند، یعنی در اطراف مدینه گرد آمده بودند و تهیه کرده بودند که در صورت عزم پذیرش شرایط بر مدینه خواهیم تاخت. مسیلمه در دوران پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ایشان نوشته بود که
به من دستور داده شده که نیمه کشور عرب از آنمان است و نصف باقی مانده مال قریش است. و او بعد از درگذشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن فرمان روایان حجر و یمامه را که ایشان صلی الله علیه و سلم تعیین نکرده بودند برکنار کرد و فرمان روایی آن منطقه را به دست خود گرفت و بر مسلمانان حمله کرد و دو اصحاب مدینه حبیب بن زید و عبدالله بن وهب را به اسارت برد و به زور از آنها خواست که نبوت وی را بپذیرند. چنان که این موضوع قبلا بیان شده است، عبدالله بن وهب به سبب ترس سخن او را پذیرفت، اما حبیب بن زید حرف او را قبول نکرد. نتیجه مسلمه او را تیکه تیکه کرد و در انداش انداخت. علاوه بر این آن اموال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که در یمن مسئولیت خود را ایفا می نمودند بعضی از آنها دستگیر کرد و بعضی دیگر را به شدت مجازات کرد. همینطور طبری نوشته است که اسود انسی هم علم بغاوت را برافراشته بود و اموالی را که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برگماشته بودند رنجانید و دستور داد که از آنها اموال زکات را بگیرند. علاوه بر این او بر شهر بن بازان که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وی را در صنعا جهت حاکم برگماشته بودند هجوم آورد، متعدد مسلمانان را کشت، اموالشان را به یغما برد، استاندارد را به قتل رساند. بعد از کشتن او با همسر مسلمانانش به زور نکاح کرد. بنو نجران نیز دست به بغاوت زدن و با اسود انسی همدست شدن و دو صحابه عمرو بن حزم و خالد بن سعید را از منطقه اخراج کردند. از این رخدادها روشن است که به سبب مبارزه آرایی با مدعیان نبوت این نبود که آنها از امت آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم به دعوی پیامبری را کرده بودند و دعوای اشاعت و گسترش دینشان را داشتند، بلکه علت جنگ اصحاب آنها این بود که آنها با تنسیخ شرع اسلامی قوانین خود را مروج و مرسوم می ساختند و در مناطق خود دولت مستقل را برقرار می کردند و تنها ادعای دولت مستقل را نداشتند بلکه اصحاب را کشتند. بر کشورهای اسلامی هجوم آوردند، علیه دولتهای مستقل علم بغاوت را برافراشتند و دولت مستقل را برقرار کردند. حضرت مسلم موعود در نظر داشتن این واقعیت می نویسند که این دیدگاه ملا مودودی که تمام اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مقابل مدعیان نبوت برخاستند، اگر این سخن وی دروغگوی نیست پس چه است؟ اگر کسی بگوید که به محض این که مسیلمه کذاب است و دنسی بشر بودند و به این سبب اصحاب به مردم کشی را مباح قرار می دادند، آیا این نظر درست به شمار می رود؟ حضرت مسلم فرمودند کسانی که در تاریخ اسلام تعریف میکنند خدمت اسلام نمی کنند. اگر منظورشان خدمت اسلامی بود پس باید صداقت و راستی را اولویت می دادند و از دروغگویی و تزویر خودداری می نمودند. به هر حال از سرزمین عرب به دلیل از بین رفتن همشان بغاوت ها و سرکوب شدن، یه مورخ نوشته است که اکنون تمام بغاوت های عرب سرکوب شده بودند و همه مرتدان تسلیم شده بودند. فتنه‌ای که سراسر کشور را در بر گرفته بود، حضرت ابوبکر آن را با برنامه سازی و سرعت ریشکن کرده و این امر نشان دهنده استعدادهای غیر عادی وی است و روشن است که چطور تایید و نصرت الهی گام به گام شامل حال وی سود. سرکوب کردن فتنه ارتداد و بغاوت و در مدت کمتر از 1 سال بار دیگر استقرار حاکمیت اسلام بر سرزمین عرب کار شگفت‌آور و اوست. حضرت ابوبکر به سبب اصطلاح اسلام خیلی خوشحال بود، اما در این خرسندی ذره از فخر و مباهات وجود نداشت، چون او متوجه بود هر اتفاقی که بیفتاد به محض فضل و مهرورزی خدا صورت میگیرد. او قدرت نداشت که با یک مشت مسلمانان را
از پس لشکر جرار عرب بر بیاید و آنها را شکست داده، پرچم اسلام را بار دیگر با شأن و شوکت برافراشد. اکنون مسئله دیگر حضرت ابوبکر را به چالش می‌کشید که به خاطر استحکام وحدت دینی و برای رساندن اسلام به بام عروج او باید چه اقدامات کند. هدف سیاست حضرت ابوبکر صدیق تنها برقراری رعب اسلامی بود و مدام همین آرزو در دل او می بود. هرچند که بعد از سرکوبی یاغیان مرتد هر شخص تیقن داشت که اکنون هیچ اشوبگر نتواند پیش خلیفه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مقاومت مکند، اما همانند عامه مسلمانان حضرت ابوبکر مبتلای هیچ خوشفهمی نبود. او میدانست که قدرت‌های خارجی با برانگیختن فتنه بغاوت و ارتداد خوابیده بتواند موجب شیوع ناامنی شوند. حضور انور می‌فرمایند هرچند که موقتا این فتنه فرو نشانده شده بود، اما قدرت‌های خارجی که مخالف اسلام بودند سلطنت‌های بزرگ بودند و بر مرزهای عرب استقرار داشتند و احتمال بود که آنها آشوب به پا بکند. بنابراین حضرت ابوبکر مبتلای هیچ خوشفهمی نبود. او برای جلوگیری این اغتشاش تمالی قبایل عرب مناسب دانست که توجه قبایل عرب به طرف شام و ایران معطوف شود تا آنها نتواند علیه دولت فرصت ایجاد اغتشاش بیابند و مسلمانان از اطمینان خاطر احکام قرآنی را به جا بیاورند. پس برای دفاع مرزهای عرب و برای مصون نگه داشتن دولت اسلامی از حریفان قدرتمند ناگزیر شده بود که به این اقوام نیرومند پیام اسلام رسانده شود تا این اقوام با پذیرفتن پیام عالمگیر اسلام یا با فهمیدن آن بتواند با امن و راحت زندگی های خود را به سر ببرند و دیگر نیز از دستبرد دشان در امان بماند و با امن و عافیت و استقلال مطابقت آموزه های دین خود بپردازند. پس برای اجرای این برنامه حضرت ابوبکر چه روش و استراتژی اختیار کرد در این مورد در کتب تاریخ نقل شده است که بعد از پایان مبارزات علیه یاغیان مرتد و جنگ های دیگر حضرت ابوبکر به فکر آینده مشغول بود که برای محفوظ ماندن از دشمن دیرینه عرب و اسلام یعنی از ایران و روم چه اقدامات باید برداشته شوند. چون در قید حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این دو قدرت می‌خواستند که عرب جهت دولت سے متکی باشد و هنگام ایشان در گذشتن و زمانه آتش بغاوت و ارتداد در قبایل و مناطق مختلف دولت مدینه را تهدید می کرد. در بعضی از نکات این قدرت‌ها در ایجاد شورش دست داشته بودند. این فرصت را غنیمت شمرده ارتش هرقل در سوریه و سپاه ایران در عراق شروع به گرد آمدند، لذا امکان نداشت که حضرت ابوبکر که در پیروی دستورهای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نخست تحت فرماندهی حضرت اسامه لشکر را علیه رومیان گسیل داده بود بتواند از این قدرت‌های جابر و استبدادی بیخیال می باشد. اما قبل از اینکه او پیش کسی برنامه را مطرح می کرد، این خبر بهش رسید که حضرت مصنع بن حارثه که در فرو نشاندن بغاوت از طرف یاغیان مرتدین کمک کرده بود، همراه با مصاحبان خود بر کرانه خلیج فارس جانب شمال یعنی به طرف عراق پیشقدمی را شروع کرد. منتها او به آن قبایل عرب رسید که در مناطق دلتای دجله و فرات زندگی می‌کردند. حضرت مصنع بن حارثه از یک قبیله بحرین به نام بکر بن وائل تعلق داشت. منطقه بحرین میان یمامه و خلیج فارس قرار داشته بود و جزایر کنونی قطر و امارات و بحرین نیز شامل آن می بودند. پایتخت بحرین دارین بود. به هر حال حضرت مصنع بن حارثه همراه با حضرت علا بن حضرمی با باغیان نیز جنگ کرده بود. حضرت مصنع سپهسالار افرادی بود که در بحرین و پیرامون آن بر اسلام باقی مانده بودند و با همدستی سپاه اسلام
با یاغیان جنگ کرده بودند. هنوز حضرت ابوبکر رضی الله عنه در مورد اقدامات آینده تصمیم نگرفته بود که حضرت مصنع به مدینه آمد و حضرت ابوبکر را در مورد اوضاع عراق مطلع ساخت و گفت که قبایل عرب که در مناطق دلتای دجله و فرات زندگی می‌کردند و از دست افراد بومی رنج می‌کشند و افراد محلی به آنها ضرر می‌رسانند، بیشتر اعراب کشاورزی را پیشه می‌کنند و هنگامی محصولشان رسیده می‌شود افراد محلی چپاول می‌کنند. با نظر داشتن این وضعیت حضرت مصنع در خدمت حضرت ابوبکر درخواست کرد که باید سپاههای اسلامی گسیل داده شوند تا آنها را از رنج و مصیبت نجات بدهند. حضرت ابوبکر رضی الله عنه از اصحاب صاحب نظر مدینه مشورت خواستند و پیشنهاد حضرت مصنع را پیششان تقدیم نمودند. چون مردم مدینه از اوضاع عراق نابلد بودند، لذا مشورت دادند که حضرت خالد بن ولید باید احضار شود و این موضوع پیش او مطرح شده و ازش مشورت گرفته شود. او با شرایط عراق آشنا نبود، لذا مشاورت داد که باید حضرت خالد بن ولید را فراخوانده و کل موضوع را به او عرضه کنند و از او پیشنهاد بخواهند. حضرت خالد بن ولید در آن روزا در یمامه حضور داشت. پس حضرت ابوبکر او را به مدینه فراخواندند. هنگامی که حضرت ابوبکر پیشنهاد حضرت مصنع در مورد حمله بر عراق را پیش او بیان کرده، حضرت خالد بن ولید نیز با او موافقت کرد که عملی که حضرت مصنع علیه ایرانیان در مرزهای عراق آغاز کرده بود، در صورتی که اگر خدا نخواسته شکست بخورد و لشکر حضرت مصنع به سمت عربستان مجبور به عقب نشینی شود، آنگاه فرمانروایان ایرانی جسورتر خواهند شد. آنان تنها به بیرون راندن لشکر حضرت مصنع از مرزهای عراق بسنده نخواهند کرد، بلکه برای بازگرداندن نفوذ و تسلط بر بحرین و مناطق مجاور آن تلاش خواهند کرد و در چنین شرایطی حکومت اسلامی مورد تهدید قرار خواهد گرفت. به همین دلیل او هم گفت برای جلوگیری از این خطر باید به درستی کمک ها مهیا شود. در کمک حضرت مصنع باید لشکر بفرستند و ایرانیان به جای نفوذ و تسلط در مرزهای عربستان مجبور به عقب نشینی بیشتر شوند تا در آینده خطری برای عربستان از جانب آنها وجود نداشته باشد. وقتی حضرت خالد بن ولید ابراز نظر کرد، سایر اصحاب دیگر نیز پیشنهاد حضرت مصنع را پذیرفتند و حضرت ابوبکر حضرت مصنع را رئیس مردم که همراه آنان در مرز عراق پیشقدمی کرده بودند منصوب کرد و دستور داد که فعل وقت قبایل عرب آنجا را برای اتحاد آماده کند و آنان اسلام را بپذیرند و در عین حال اینا را هم گفت به زودی لشکری نیز از مدینه برای کمک به آنها فرستاده می شود که با کمک آنها بتواند به پیشروی خود ادامه بدهند. برخی از مورخان معتقدند که مصنع برای درخواست کمک به مدینه رفت و حضرت ابوبکر ملاقات نکرد، بلکه با لشکر خود تا منطقه دلتا پیشروی کرد و آنجا با نیروی هرمز در خورد. هرمز در آن زمان افسر نیروی مرزی بود و از کسانی بود که میتواند در نظر کسرا بالاترین مرتبه به دست بیاورد. هنوز جنگ بین هرمز و مصنع در جریان بود که حضرت ابوبکر از این حوادث آگاه شد. او در آن زمان اصلا از نام مصنع بیخبر بودند. با رسیدن اطلاعات از این حوادث وقتی تحقیق کرد، مشخص شد که مصنع در جنگ‌های ارتداد و قیام کار برجسته زیادی را در بحرین انجام داده است. حضرت ابوبکر به خالد بن ولید دستور داد تا با لشکری در کمک مصنع به عراق کوچ کند و خیل و علیه هرمز فتحیاب شود و به هیره پیشقدمی کند. هیره شهری در مسافت 3 مایل از کوفه است. به هر حال با این حضرت عیاض بن غنم را دستور داد که به دومة الجندل برود. دومة الجندل بین شام و مدینه روستا و قلعه است و چیب که اون زمان در مسافت 15 روز از مدینه است. آنجا برود و سرکش و مرتدان را زیر دست ساخته و به هیره برود. حضرت عیاض بن غنم از اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود و پیش از
صلح حدیبیه اسلام قبول کرد و در صلح حدیبیه شرکت کرد. حضرت ابو عبیده هنگام مرگش ایاز را جانشین خود منصوب کرده بود. حضرت عمر رضی الله عنه وی را در همان منصب برقرار نگاه داشت و گفت که من امیری را عوض نمی کنم که ابو عبیده آن را منصوب کرده بود. به هر حال حضرت ابو بکر گفت از خالد بن ولید و ایاز بن غنم هر کدام زودتر به هیره برسد فرمانروای نیروی جنگی می شود. در روایتی اومده است که وقتی حضرت خالد بن ولید جنگ یمامه را تمام کرد، حضرت ابو بکر به او نوشت که از فج الهند یعنی ابوالله آغاز کند و از ناحیه بالای عراق و به عراق برسد و مردم را به خود الحاق کند و آنها را گردان بیاورد و آنان را سوی خدا دعوت بدهد. اگر قبول بکنند خوب است، وگرنه از آنها جزیه بگیرد و اگر من کنند با آنها روبرو بشود و دستور داد که هیچ کس را برای قتال وادار نکنی که با تو همراهی بکنند و از هیچ مرتد اسلام کمک نگیر هرچند بعداً به اسلام بازگشته باشد و هر مسلمانی که از او عبور میکنی او را همراه خود بساز. سپس حضرت ابوبکر برای کمک به حضرت خالد شروع به تهیه لشکری کرد. حضرت خالد بن ولید هنگام حرکت از یمامه به سوی عراق سپاه خود را به 3 قسمت تقسیم کرد و همه را به یک مسیر نفرستاد، بلکه حضرت مثنی را 2 روز قبل از پیشقدمی خود فرستاده. بعد از او عدی بن حاتم و عاصم بن عمرو را از فاصله 1 روز فرستاد. در آخر خود حضرت خالد بن ولید عازم شد. او به همه آنها وعده داد که در حفیر جمع شوند تا از آنجا به دشمن حمله کنند. حفیر که اولین منزل در راه بصره به مکه است. می نویسند که این مرز از نظر شکوه و استحکام در میان تمام مرزهای فارس بزرگترین و مستحکمترین مرز بوده و حاکم آن هرمز بوده. فرمانده لشکر اینجا از یک طرف در خشکی با اعراب و از طرف دیگر در دریا با مردم هند می جنگید. به هر حال تعداد لشکر حضرت خالد بسیار کم بود، زیرا اولا بیشتر آن در جنگ یمامه همه به کار رفته بود. ثانیاً حضرت ابوبکر به ایشان دستور داده بود که اگر کسی نمیخواهد به عراق برود پس او را مجبور نکند. همینطور دستور بسیار مهمی نیز داده شد که هیچ مرتد سابق که مجدداً به اسلام گرویده است در ارتش اسلام وارد نشود، شرکت نکند مگر اینکه از خلیفه اجازه خاصی گرفته شود. حضرت خالد برای کمکی بیشتر به خدمت حضرت ابوبکر نوشت. حضرت ابوبکر فقط یک نفر کعب بن عمرو را برای کمک فرستاد. مردم بسیار تعجب کردند و پرسیدند تو فقط 1 نفر را برای کمک به خالد میفرستید با اینکه اکثر لشکریان از او جدا شده اند؟ حضرت ابوبکر پاسخ دادند لشکری که فردی مانند شامل باشد هرگز شکست نمیخورد. با این حال نامی به دست کعب برای خالد فرستاد و از او خواست کسانی را که پس از رسول خدا صلی الله علیه و سلم بر اسلام ثابت قدم ماندند و در جنگ ها علیه مرتدان شرکت کردند به پیوستن به لشکر او تشویق بکند. با دریافت این نامه حضرت خالد به سازماندهی سپاه خود پرداخت. وصیت حضرت ابوبکر راجع به کشاورزان عراق و در مورد تدبیرش نوشته است که عرب در سرزمین‌های عراق کاشتکاری می‌کردند. وقتی محصول آماده می‌شد سهم بسیار کم عراق کشاورزی می‌کردند. وقتی محصول آماده می‌شد سهم بسیار کم به دست می‌آوردند. بیشتر سهم نصیب آن دسته آن زمینداران ایرانی میشد که صاحبان آن زمین بودند. این زمینداران بر اعراب فقرا بسیار ستم میکردند و بدتر از بردگان به آنها رفتار میکردند. حضرت ابوبکر به فرماندهان خود در
عراق دستور داد که در زمان جنگ به این کشاورزان عرب آسیبی نرسد، کشته نشوند، اسیر نشوند و به هیچ وجه مورد آزار و اذیت قرار نگیرند، زیرا آنها نیز مانند آنان عرب بودند و در آسیا به ظلم و ستم ایرانیان می‌ریختند. باید به آنها فهماند که با استقرار دولت عربی در اینجا روزهای زندگی مظلومانه آنها به پایان می‌رسد و اکنون آنها بتوانند به لطف هموطنان خود از عدالت واقعی و آزادی مشروع و برابری برخوردار بشوند. این تدبیر حضرت ابوبکر به نفع مسلمانان شد، راه فتوحات آنها آسانتر شد و دیگر ترسی نداشتند که در هنگام پیشروی راهشان با حمله از پشت مسدود شود. هنگامی که حضرت خالد بن ولید در لباج اردو زد، حضرت مثنی با سپاه خود در خفان بود. لباج جاری است بین بصره و یمامه، خفان جایی است نزدیک کوفه. حضرت خالد نامه‌ای به حضرت مثنی نوشت و از او خواست که نزدش بیاید و همچنین نامه از حضرت ابوبکر به او فرستاد که در آن حضرت ابوبکر به حضرت مثنی بن حارثه دستور داد که از حضرت خالد اطاعت بکند. این روایت از تاریخ تبری گرفته شده است. خالد را خودش فرستاده بود. به هر حال جنگ ها صورت گرفتند. جنگ ها و نام جنگ ها و فتوحات را آینده خواهم کرد. جنگ ها که مسلمانان در عراق علیه ایرانیان جنگیدند و در دوره از خلافت حضرت ابوبکر این جنگ ها علیه ایرانیان جنگیدند و فتوحات به دست آوردند. آینده بیان خواهند شد انشاءالله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله